Bonjour bonjour j'espère que vous allez super bien. سلام به همگی، امیدوارم حالتون عالی باشه. به یک ویدیو دیگه از چنل Learn and Enjoy همراه با من غزاله خوش اومدید. Aujourd'hui, nous allons apprendre le discours indirect au passé. خب امروز میخوایم با هم دیگه نقل قول غیر مستقیم رو یاد بگیریم، این بار به زمان گذشته. Mais avant de se lancer dans le vif du sujet, n'oubliez pas de vous abonner ici et cliquer sur la clochette. Suivez-moi. Alors, le discours indirect. Comme vous voyez ici, tout d'abord, on a un petit peu révisé le discours direct et puis, en fait, à droite, vous voyez le discours indirect. خب، قبل از اینکه بریم سراغ مبحث اصلیمون که نقل قول غیر مستقیم در زمان گذشته باشه، یادآوری بکنم که نقل قول غیر مستقیم در زمان حال رو قبلا کاور کردیم. حتما لینکش رو براتون میذاریم، یادتون نره قبل از اینکه ویدیو امروز رو تماشا بکنید اول برید سراغ اون ویدیو تماشا بکنید تا جزئیاتش و نکات مربوط به کلا نقل قول مستقیم و غیر مستقیم یادتون بیاد. خب همونطور که میدونید و ما برای نقل قول کردن حرف کسی، گفته کسی از این سری فعل های مثل دیر، دمانده، نمیدونم اکسپلیکه، اکلره و سینیال استفاده میکنیم. این فعل ها رو بهش میگیم les introducteurs، فعل هایی که وارد کننده در واقع نقل قول هستند. مثل فعل دیر. Exemple, il dit j'ai faim. اون گفت دو نقطه توی در واقع کوتیشن مارک j'ai faim، من گشنمه. حالا ما اگر که بخوایم این در واقع جمله رو به نقل قولش بکنیم و بگیم il dit qu'il a faim. Exemple, elle me demande est-ce que tu vas mieux. همونطور که میبینید بچه ها برای سوال ها و در واقع برای کلمات پرسشی یا در واقع جملات امری ساختاری وجود داره یا قواعدی وجود داره که شما باید زمانی که نقل قول میکنید رعایت بکنید. مثلا اسکو تبدیل میشه به سی در نقل قول. یعنی چی؟ یعنی وقتی که شما میگید elle me demande 2 points en fait cotation est-ce que tu vas mieux. پس در نقل قول غیر مستقیم میشه elle me demande si به جای tu je و بعد به جای tu vas mieux je vais mieux استفاده میکنیم. elle me demande qu'est-ce que tu fais. ازم پرسی چی کار میکنی، تو چی کار میکنی. حالا وقتی که داریم نقل قول میکنیم تبدیل میشه به elle me demande ce que je fais. ازم پرسی چی کار میکنم، من چی کار میکنم. ببینید اینجا qu'est-ce que یعنی که تبدیل شده به ce que. qu'est-ce que tu fais. elle me demande ce que je fais. و یادآوری هم بکنم که هنوز زمان ما پرزان هست و وارد نقل قول غیر مستقیم در زمان گذشته نشدیم چون اون حالتش تغییراتی رو به همراه خواهد داشت. elle me demande où vas-tu. ازم پرسید کجا میرن. elle me demande où je vais. همونطور که میبینید جای فعل فاعل دوباره عوض شده، برگشته به حالت اصلی خودش و به جای تو ما جو استفاده میکنیم چون داریم میگیم از من پرسید که کجا میرم. elle me demande comment es-tu. از من پرسید چجوری حالا چطوری هست یا در واقع ظاهرت آز میخوام بر من توصیف کن comment es-tu هست. elle me demande comment je suis. ازم پرسید که چجوری ام، یعنی چه شکلی ام، قیافم چجوریه. elle me demande comment کلمات پرسشی ثابت هستن به غیر از اسکو که حالا کلمه پرسشی هم نیست، در واقع همون آیاست، جمله ما رو پرسشی میکنه فقط که تبدیل میشه به سی، بقیه همه ثابت هستن. elle me demande fais tes exercices. جمله آخر، مثال آخریمون یک در واقع جمله امری هست. جملات امری تبدیل میشن به دو پلوس infinitif. Exemple, elle me dit fais tes exercices. elle me dit de faire mes exercices. این در واقع یه مرور کوتاه بود روی در واقع ساختارهای
نقل قول مستقیم غیر مستقیم در زمان حال که شما خب میدونید ویدیوهای قبلی رو هم تماشا کردید و مسلط هستید که چجوری میتونیم کلمات پرسشی رو تغییر بدیم، چجوری میتونیم سوال و جملات امری رو تغییر بدیم و توی نقل قول غیر مستقیم استفاده بکنیم. و حالا اینجای کار میخوایم بریم سراغ نقل قول غیر مستقیم در زمان گذشته. اطلاعاتی که دارید بدون تغییر میمونه، فقط میخوایم در مورد تطابق زمانی کنکوردانس د تام و جابجایی زمانی در نقل قول غیر مستقیم در قسمت بعدی صحبت کنیم. با ما همراه باشید. Alors, voyons maintenant la concordance des temps. قبل از اینکه بریم سراغ تطابق زمانی و تغییری که فعل ها وقتی که داریم نقل قول غیر مستقیم انجام میدیم به زمان گذشته میکنن صحبت بکنیم، بریم ببینیم که وقتی که نقل قول ما به زمان حال هست چه اتفاقی میفته. خب زمان فعل ها بدون تغییر میمونن، همونطور که در شمار میبینید le temps des verbes reste identique. زمان فعل تغییری نمیکنه. Exemple, je vais bien. خب من این جمله رو میگم je vais bien. یک شخصی که کنار من هست میخواد نقل قول بکنه که من چی گفتم. Il dit qu'il va bien. Il dit qu'il va bien. به زمان فعل دقت بکنید. Je vais bien, présent. Il va bien, toujours présent. بازم در واقع در اینجا بدون تغییر میمونه فعلمون زمانش و زمان حال هست و میبینیم که تغییری نکرده، فقط به جای je vais از il va استفاده کردیم. Exemple, j'irai là-bas. من اونجا خواهم رفت. خب حالا فکر کنیم که میخوایم این جمله رو نقل قول کنیم. کسی اینو گفته، میخوایم بگیم چی گفته. Il dit qu'il ira là-bas. چی شد؟ زمان فعل من که فوتور سامپل بود بدون تغییر موند، فقط من به جای je از il استفاده کردم. Il ira là-bas. حتی là-bas هم تغییری نکرد. Bon. Exemple. Je suis parti. پس کمپوز از زمان فعل من. میگم من رفتم. حالا یه نفر میخواد جمله من رو در واقع نقل قول بکنه. Il dit qu'il est parti. ببینید زمان فعل تغییری نکرده. Je suis parti. پس کمپوزه. Il dit qu'il est parti. Toujours passé composé. اما وقتی که نقل قول غیر مستقیم شما به زمان گذشته است چه اتفاقی میفته؟ On modifie les verbes. یعنی وقتی که فعل انترودکتور شما مثل dire, il dit شد il a dit یا il demande شد il a demandé، تغییرات زیر توی فعلتون توی فعلهاتون ایجاد میشه. خب ببینیم برای فعل هایی که به زمان حال پرزنت صرف شدن چه اتفاقی میفته. تبدیل به زمان امپرفه میشن. Ça veut dire quoi? Exemple, je vais bien. Le verbe s'est conjugué au présent. Alors, je dois dire j'allais bien. Mais au discours indirect, ça donne il a dit, گفت که il allait bien. گفت به من حالش خوبه، نه اینکه الان داره میگه. گفت حالش خوبه. Il a dit qu'il allait bien. یه زمان حال میدیم عقب. پس présent devient imparfait. بریم سراغ فوتور. اگه جمله من در واقع خود در واقع قول باشه به زمان فوتور صرف شده باشه، در نقل قول تبدیل میشه به کندیشنل. Ça veut dire quoi? Exemple. J'irai là-bas. C'est futur simple. J'irai. J'irai là-bas avec AIS à la fin, c'est le conditionnel. دقت داشته باشید که تلفظ یکیه، بازم j'irai تلفظ میکنیمش، ولی این دفعه AIS آخرش داره و کندیشنله. بنابراین در نقل قول غیر مستقیم به گذشته میشه il a dit qu'il irait là-bas. پس futur simple تبدیل میشه به کندیشنل présent. برای فعل پس کمپوزه چه اتفاقی میافته؟ خب پس کمپوزه تبدیل میشه به پلوس که پرفه. اگه یادتون باشه گفتم یه زمان حال میدیم به عقب. اگه مثلا توی جمله قول توی پیام اصلی باشه je suis parti، من در نقل قول میگم il a dit qu'il était parti. یادتون نره که پلوس که پرفه
قبلا ویدیوش رو کار کردیم، لینکش رو براتون میذاریم تا یادآوری بشه استراکچرش، در واقع ساختارش و موارد کاربردش. پس وقتی که من فعل در واقع جمله اصلیم به پس کامپوزه باشه در نقل قول غیر مستقیم به زمان گذشته، فعلا رو باید به پلوس که پرفه صرف بکنم. j'étais parti il a dit qu'il pardon je suis parti passé composé il a dit qu'il était parti plus que parfait. خب بریم در قسمت بعدی یه سری در واقع اندیکاتور دو تان مثل ادورب‌های زمانی ببینیم که در واقع تغییر میکنن. چه تغییری؟ خب وقتی که من میگم امروز حالم خوب نیست و میخوام این جمله رو نقل قول بکنم، باید بگم اون روز، اون غزاله گفت اون روز حالش خوب نیست. میخوایم ببینیم این تغییرات برای کلمه هایی که مربوط به زمان میشن، اقیاد زمان، چه تغییری میکنن. بریم سراغ قسمت بعدی. Alors, dans cette grille, vous voyez les références de temps au discours direct et au discours indirect. خب شما در واقع ادورب‌های اقیاد زمان رو دارید اینجا که در سمت چپ در نقل قول مستقیم و در سمت راست در نقل قول غیر مستقیم میبینید که به چه صورت خواهند بود. Aujourd'hui تبدیل میشه به ce jour-là. Aujourd'hui je vais bien. Elle m'a dit qu'elle allait bien ce jour-là. Demain تبدیل میشه به le lendemain، فردای اون روز، فرداش. Hier la veille تبدیل میشه به la veille. Ce matin تبدیل میشه به ce matin là، اون روز صبح. Cet après-midi تبدیل میشه به cet après-midi là، اون عصر، اون میخوام بعد از ظهر. Ce soir ce soir là، اون شب. Lundi prochain lundi dernier، le lundi suivant، prochain تبدیل میشه به suivant، dernier تبدیل میشه به précédent. La semaine prochaine و la semaine dernière تبدیل میشن به suivante و précédente، خب چون فمینن هستن. بنابراین اگر که شما بخواید بگید که مثلا la semaine prochaine j'irai chez ma grand-mère، پس میشه elle m'a dit que la semaine suivante، هفته بعدش، اون روز به من گفت که هفته بعدش حالا میخواد مثلا فلان کار بکنه، میخواد بره پیش مادر بزرگش. بنابراین این جدول به شما کمک میکنه وقتی که دارید داستانی مینویسید یا میخونید یا در واقع جریانی رو برای کسی تعریف میکنید، بدونید که چجوری میتونید مرجعهای زمانیتون رو مشخص بکنید. ایوالا سیسا. خب اینم از این. به انتهای یک ویدیوی دیگه رسیدیم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه و براتون حسابی کاربردی بوده باشه. یادتون نره که ما رو در شبکه‌های اجتماعی فالو کنید و به دوستاتون معرفی کنید. اگر که سوالی داشتید برامون کامنت کنید. ما با اشتیاق کامنت های شما رو میخونیم. تا ویدیوی بعدی، چاو.